است. حدیثی گفتیم 49 از ابی سعید خدری روایت شده است. میگه ابی سعید خدری. ابی سعید خدری کیست؟ نامش سعد ابن مالک ابن سینان ابن عبید ابن ثعلبه الانصاری، انصاریان بود، خزرجی، از قبیله خزرج. ابو سعید الخدری کنیش مشهور است به همین کنیش. در غزوه احد خردسال بود، اشتراک نکرد و پدرش در همین غزوه احد به چی شد؟ به شهادت رسید، کشته شد، شهادت رسید. اول یکمین غزوه که اشتراک کرد این غزوه خندق است و ابو سعید یکی از نفرانی است که حدیث های پیغمبر بسیار اذیت کردگی است، بسیار سنت های زیادی اذیت کردگی است، حدیث بسیار، علم بسیار زیادی از خود کرده است و یکی از خیرتمندان صحابگان بود و یکی از عالمان صحابگان بود و مردانی گرامی قدر که سال 63 هجری از دنیا در مدینه چشم پوشید. گفتیم از ابی سعید خدری قال، فرمود خرج رسول الله صلی الله علیه و سلم فی اضحى او فطر. پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفت که بیرون برآمد. به کجا بیرون برآمد؟ راوی میگه که یا که نماز عید قربانی بود یا که نماز عید چی؟ رمضان بود، عید فطر بود، نماز همون بود. الی المصلی، به کجا برآمد؟ به همون جایی که مصلی، همون جایی که نماز میگذارن، نماز عید. فمر علی النساء، پس به چی گذشت؟ به یک گروه از زنان به پیش آنها گذر کرد. فقال، پس گفت یا معشر النساء تصدقن. گفت یا معشر النساء. معشر النساء این یک گروه از زنان که به یک مقصد در یک جا جمع شدگی هستند، همین معشر میگن. معشر نساء، زنها. ای معشر نساء، ای گروهی که در یک جا جمع شده به یک غایت، به یک مقصد آمدگی هستین، ای به نماز چی؟ به نماز عید. تصدقن، اشاره کرد آنها که صدقه دهید. فانی اریتکن اکثر اهل النار. چی گفت پیغمبر؟ گفت برای من شما را نشان دادن، ای دوزخ برای من نشان دادن و من دیدم در دوزخ که بیشتری اهل دوزخیان اینا شما زنانید، مادران، خواهران. پس این سخنه که گفت پیغمبر بزرگوار برای زنان، برای مادران. پس بانوان زنان در جواب چی گفتن؟ قلنا و بما یا رسول الله. گفتن که پس چرا ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم؟ پرسیدند به کدام سبب؟ قال تکثرن اللعن. پیغمبر چی گفت؟ ای لعنت معنای چی را دارد؟ لعنت معنای دوری، راندن از رحمت الله. یعنی که شما بسیار لعنتگوی هستید، مردم لعنت میگویید، مردم دعای بد میکنید به قصد یا به غیر قصد. یعنی که بین زبان، در اینجا زبان است که با زبان بسیار گپای بد میزنید، لعنت میگویید، گپای ناسزا زشت میزنید. به همین سبب یک از سبب هایی که زن دوزخ میدارد زبانش است، گپای بدی که میزند، خیلی غیبت هم داخل میشود. و تکفرن العشیر چی معنی دارد؟ تکفرن ای کلمه کفر. کلمه کفر در اصل معنای پوشاندن دارد. ای شما انکار میکنید. چرا انکار میکنید؟ عشیر معنای چرا دارد؟ در این حدیث مراد مقصد عشیر در این حدیث آمدگی است که شوهره. تکفرن العشیر ای اون ناز و نعمتی که، خدمتی که، یاری و کمکی که شوهر برای زنش میکند، او بسیاری که مهنت میکند. نه همه شوهرانه که، بیشتر شوهرها کمک میکند زنش، یاردم میکند، همه چیزی که برای زن است و برای خودجگی است آماده میکند، مهنت میکند، شب و روز دوادم میکند. پس اگر که همه همین کند، یک بار برای او یگان همون سخنی زن مثلا یگان گوید که بیار و نیارد، پس میگه تو برای من یگان نکرده ای. همه همون خدمتی که شوهر میکند، همه همون عطایی که شوهر میدهد برای زنش، در یک دقیقه زن همه همون انکار میکند، یعنی که ناشکری میکند. برای من گفته میشود که تکفرن العشیر، اون خدمتی که شوهر میدهد و شما میپوشونید، انکار میکنید، جحود میکنید. پیغمبر چی گفت؟ ما رأیت من ناقصات عقل و دین. در همینجا پیغمبر چی گفت؟ ناقصات عقل. زنان رو به صفت وصف داد، گفت ناقصات عقل، یعنی که عقلای ناقص دارن، عقلای کم دارن، عقلای رسا ندارن. و دین گفت، هم ناقص عقل و هم ناقص دین. اذهب للب الرجل الحازم من احداکن. لب در این به معنای یعنی که عقل است، که از عقل خاستر است. عقل ای برنده عقل مردان. عقل مردانی چی؟ همین زنها مردی برنده عقل مردانی حازم، ای مردانی که یعنی که عقلی چی دارن؟ عقلی صالح، عقلی پره دارن، رسا دارن. من احداکن یعنی که به سببی که زن دوست می‌دارن
زن وقتی که بگن امر شو میکند عقل مرد میبرد. مرد یک کاری میکنه به همون سخن زنش میرود، یک کاری میکند که گناه است همون را به سبب چی؟ در سبب زن میشود که هم به همین کار او را چی تکان میدهد و میبرد به همین کار، همون کار میکنن. در زن هم در همین گناه هم شریک میشود، در همین گناه که مرد که به همین گناه میبرد. قلنا و ما نقصان دیننا. پس زنها باز پرسیدند پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که نقصانی کمبودی دین ما در چیست؟ یعنی ما در چی در دینمون چه کمبودی داریم؟ گفت که در دینمون و در عقلمون چه کمبودی داریم، چه کمبودی داریم ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم؟ پس پیغمبر چی گفت؟ قال الیس شهادت المرأة مثل نصف شهادت الرجل؟ آیا گفت گواهی یا که شهادتی زن مثل نصف شهادتی مرد است؟ یعنی که زن اگر در وقت گواهی می‌بیاید شهادت می‌دهد، در بعضی مسئله ها گواهی می‌دهد، دو زن مثل شهادت یک مرد به حساب می‌رود. یعنی که یک زن نصف شهادت چی است؟ نصف گواهی و شهادت دادن یک چی است؟ نصف مرد است. گفتن که چی؟ بله پیغمبر، یعنی در دین همین است. اقرار کردن بله. قال فذلك من نقصان عقلها. پس گفت همین از نقصان عقلش که یعنی کمبودی عقلش رسا نیست، برای همین که شهادتی یعنی که نصف، یعنی که یک زن مثل نصف شهادتی مرد است، دو زن مثل شهادت یک مرد است. گفتم بله. این گفت پیغمبر گفت انا این نقصان چیه؟ کمبودی عقل شماست. بعد پیغمبر با چی گفت؟ الیس اذا حاضت لم تصلی ولم تصم؟ و یا زن هنگامی که ماهانه می شود یا که نفاس می شود بعد تولد کردن از کودک خون از او می بیاید، نماز نمی خواند، روزه نمی گیرد. پس وقتی گفت پیغمبر ما گفتن که بله، زن وقتی که ماهانه می بیند و که نفاس نه نماز می خواند نه روزه می گیرد. گفتم بله. قال فذلك من نقصان دینها. گفت که این چی است؟ این از نقصان دینش است. در اینجا در همین حدیث ما از حدیث چی میفهمیم؟ که حدیث که زن ناقص عقل و دین، یعنی که ناقص بدن، کم شدن دینش به کدام اساسه؟ به اساسی که ترک میکند نماز و روزه را در بعضی وقت، یعنی که به طاعت کردن دین انسان زیاد می شود، با کم کردن طاعت ایمانش کم می شود، دینش کم می شود. برای همین وقتی که زن حیض کی است از طاعت داشته می شود، نمی کند، یک هفته است یا چند وقتی هست. برای همین میگه چی؟ این نقصان دین شی. برای چی؟ ایمان به عقیده سنت همین است که ایمان به طاعت زیاد می شود و به گناه کم می شود، نقص می شود. برای همین زنها در اینجا وقتی که از طاعت که میمانند ایمانشو پس می شود، یعنی عقل، یعنی که نقصان دینش است. خلاصه برای همین به مادران و خواهران میگوییم که ای خواهران، ای مادران، این زشتی که در سخن است از شما که در یک جا میشینید و بعد سخن زنی را آغاز میکنید، از همین غیبت، از دشنام، از لعنتگویی، از دعای بد، از سخنانی زشت خود را دارید که سببی در آمدن دوزخ میشوید. سببی اساسی که بیشتری زنها دوزخ میدارند به همین سبب است. برای همین این کارا را ترک کنید، به صدقه، به کار نیک مشغول شوید که همون آیت است که الحسنات یذهبن السیئات. کار نیک که کردی، کارهای نیک کارهای بد میشویند، پاک میکنند. برای همین انسان باید چی؟ به کارهای نیک نکو، به کارهای خوب، به اخلاق نیک چنگ زنند. در این حدیث پیغمبر چی امر کرد؟ زنها را که صدقه دهند، که صدقه از بایها کمبغلان داده می شود، از بایها ثروتمندان دارنده ها به کمبغلان داده می شود. این امر کرد در روز عید. بعد پیغمبر چی میگه؟ که همین صدقه دادن خاموش میکند غضب پروردگار و سبک میند گناه. و از همین حدیث با گرفته می شود که یعنی که ناشکری کردنی، ناسپاس گفتنی شوهر، اگر شوهری که نه همه شوهر که بعض شوهر است که زنا میخورنشون، لیکن همون شوهرایی که زنشم میخوراند، میپوشاند، یک کاری خطایی کرد، یک چیزی که ناورد، باید انکار نکنی. همون کارهای نیکی که برای تو میکند همون را باید انکار نکنی، جهد نکنی، رد نکنی. باید اعتراف کنی که شوهرت برای تو کاری نیک کرده است، که اگر که تو انکار کنی، همین دو گناه گفتیم، یکی همون گپای ناسزا زدن، لعنت گفتن و همین ناسپاسی شوهر کردن، اینا از گناههای کبیره هستند. در اینجا باز جایز است برای زنها که به چی برایند؟
به همون جای نمازگزاری چی نمازگزاری روز عید باید برایند، به همون جای نمازگزاری برایند. نکی بس شرط هایی که زن باید ستر عورت داشته باشد و خوشبویی نزند. جایز است که از این حدیث گرفته میشه جایز است که امام زنها را به زنها هم خطاب کند و آنها را نصیحت و موعظت گوید. برای چی در همین جا پیغمبر فقط همین کاری که یعنی که خاص همین انکار کرد، برای انکار کردن نیکی شوهر همین که پزد که سبب دوزخ می شود. برای چی؟ برای در حدیث دراز اومدگی است از عبدالله ابن ابی ابن اوفا. خاصه حدیث دراز است که معاذ به شام می رود و بعد به سجده میکند، بعد به پیغمبر میگه از شام سجده میکند و خلاص حدیث دراز است. در آخر حدیث میگه که پیغمبر چی میگه؟ میگه که سجده نکن، سجده برای من نیست، سجده برای الله است. اگر من امر کن میبدم، کسی را امر میکردم که کسی سجده به کسی را کند، امر میکردم زن برای مرد سجده کند. از چی؟ از حق زیادی که شوهر بالای زن دارد. با چی گفت پیغمبر؟ والذی نفس محمد بیده، قسم به ذاتی که جان من در دست اوست. چی گفت؟ لا تؤدي المرأة حق ربها، زن ادا نمیکند حق پروردگار شد حتی تؤدي حق زوجها، تا آنی که حق شوهرش ادا نکند. یعنی که همینجا چی کرد؟ الله برابر کرد، طاعت الله به طاعت شوهر برابر شو کرد. برای همین کسی که شوهرش اطاعت نمیکند، حق شوهرش نمیدهد، پس در اینجا چی است؟ که گویا که حق الله ادا کردگی نیست. برای همین در همینجا خاص گفت که همین سبب ناشکری کردن زن یا که ناسپاسی برای اون خدمت های که شوهر میکند، اگر این کار کند زن در چی سبب دوزخ در آمدنش میشود. برای همین زنها، مادران و خواهران از شما مراجعت کین شوهر چیزی که خدمتی کرد او را شوهر سپاسگزاری کرد نکارای، شکر کرد نکار. چخیلی پیغمبر میگه صلی الله علیه و سلم که من یشکر الناس یشکر الله، کما قال نبی صلی الله علیه و سلم کدام انسانی که شکری همون انسان میکند، شکر انسان گویا که شکر الله کرده است، باید شکری او را ادا کنی، حقی او را ادا کنی، یعنی ناسپاسی نکنی برای شوهرت. خیلی اینجا آمدگی است که آیا دیدنی زن در آتش این های دیدنی به چشم است، پیغمبر صلی الله علیه و آله به چشم دیده است یا که در خواب دیده است؟ علما اختلاف کردند در دیدن پیغمبر صلی الله علیه و آله که بیشتری چی است، در بیشتری زنها در دوزخ هستند. آیا دیدنی به چشم است یا که چی در بیداری است یا که در خواب یا که در چی است؟ خیر بیشتر اهل علم میگن که این دیدنی در چی است؟ دیدنی در بیداریش است، در بیداریش دیده است. سخن دیگر که آیا پیغمبر صلی الله علیه و آله آتش فعلا به همو حقیقتی دیده است یا که در حقیقتش ندیده است؟ بعضی علما میگن که پیغمبر صلی الله علیه و آله روزی که اسراء و معراج که رفت، آتش حقیقتا دیده است، آتش در حقیقت دیده است و این ناامکان پذیر نیست. برای چی؟ برای در مذهب اهل سنت همین است که میگویند، اهل سنت میگوید که جنت و دوزخ این دو مخلوقی است که در حال حاضر وجود دارند، در زمان حاضر وجود دارند، از بر وقت حاضر وجود دارند. خلاصه همین باز اهل علم میگن که چی؟ پیغمبر صلی الله علیه و آله در حدیث میاد والذی نفسی بیده لقد عرضت علی الجنه والنار آنفا فی عرض هذا الحید. با حدیث دیگر میگه که قسم به ذاتی که جان من در دست اوست، برای من دوزخ و بهشت پیشکش شد در همین در بالای دیوار، پهمی دیوار برای من گفت دوزخ و بهشت، یعنی که نشانش دادن در وقتی که من نماز میخواندم. این میشود که خیلی در نماز کسوف بود پیغمبر دیده بود و در اسراء و معراج هم دیده بود و در صلات پیشین هم دیده بود. خلاصا دوزخ بعد ابن حجر میگه که هیچ باکی ندارد که یگان مانعت نیست که پیغمبر صلی الله علیه و آله جنت و دوزخ چند باری دیده باشد، بعضیش در خواب دیده است و بعضیش در بیداری دیده است. هیچ باکی ندارد، یگان چی ندارد که پیغمبر چند بار الله با او نشان دهد دوزخ و بهشت. خلاصا این بود حدیث 49 درباره همین. از دعای نیک خود ما را فراموش نکنید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.